این توضیحات اون انتقالی و اون منش رو قبلا دادم بهتون. فعلا این اینجا مسئله‌مون نیست. مسئله اینه که فرض کنید که بیمار ما حالا با دفاعها یا با اضطراب وارد میشه. من از بحث اضطراب شروع میکنم، چون از اضطراب هم که شروع کنیم باز به بحث دفاعها میرسیم. بیمار من وقتی وارد میشه و حالا من با سوال از مشکل و نزدیک شدن به بیمار رایزی توی اضطراب میبینم، میخوام بگم اون متغیرها و چیزهایی که برای تشخیص ما باید در نظر داشته باشیم، همه اینا جزئیاتشو توی دوره جامع گفتیم. الان با من یه نمودار میخوایم در نظر بگیریم. وقتی ما اضطرابی در بیمار میبینیم مهمه که توجه کنیم که اضطرابش چقدر در عضلات ارادی، چقدر در نشانه‌های سمپاتیک، چقدر در نشانه‌های پاراسمپاتیک، چقدر در آشوب شناختی ادراکی هست، و یک فاکتور تشخیصی دیگه ما چقدر اضطرابش سریع بالا رفته و بالا میمونه. این سه تا گزینه پایینی نشونه اینه که چیزی که تو بحث اضطراب گفتیم، یعنی تنظیم اضطراب ناسالم تره. برای همین این سه تا رو با هم یه طرف مثبت گذاشته، دوتای بالا رو یه طرف دیگه مثبت گذاشته. یعنی معمولا این دوتا با هم دیگه وقتی غلبه با اینا باشه، غلبه با پایینی ها نیست. یعنی وقتی که اسکلت و موتور، عضلات ارادی و سیستم سمپاتیک اضطراب وقتی بیشتر داره تو اینا خودشون نشون میده و مثبت یعنی بالا هست، طبیعتا نشونه های پاراسمپاتیک و آشوب شناختی کمتره و این تنظیم ناسالم کمتر ناسالمه. هر چقدر که نشونه های پاراسمپاتیک و آشوب شناختی بالاتر باشه، یعنی اینکه اضطراب سریعتر بالا رفته و بالا مونده، طبیعتا ما نشونه های سمپاتیک و عضلات کمتری خواهیم داشت. اینا اون نکاتیه که وقتی ما اضطراب بیماری در شروع جلسه میبینیم باید با این قالب ها ارزیابی کنیم تو ذهنمون و بتونیم تشخیص بدیم که اضطراب بیمار چقدر سالمتر یا ناسالمتر تنظیم میشه. و وقتی اینو میبینیم، گفتم مداخلاتی که داشتیم این بود که من کانفرانت و آیدنتیفای بکنم. یعنی مثلا بیمار از مشکلش سوال کردیم، حالا من اینا با مثال براتون دارم میگم. وقتی بیمار شروع میکنه به صحبت کردن در جواب دادن ما، فرض بگیرید که ما با یه رایزی از اضطراب مواجهیم. حالا میتونه تو کانال‌های مختلفی باشه. ما اونجا اگر بخوایم غلبه رو با اضطراب ببینیم، جملات بیمار رو قطع کنیم، بگیم ببخشید من یه لحظه قطع میکنم حرف شما رو، من میبینم الان که داری از فلان موضوع صحبت میکنی، من میبینم الان که به محض این که من از مشکل تو سوال میکنم، به محض این که تو این جمله رو به من میگی، من میبینم که اضطراب هم داری یا میبینم که اضطرابت میره بالا. خودت هم متوجه این موضوع هستی؟ یه چند تا مداخله ما گفتیم دیگه، این که میگم میبینم اضطرابت میره بالا، خودت هم متوجه این موضوع هستی. بعد بسته به جواب بیمار ممکنه بگم که این اضطراب رو تو بدنت چطور تجربه میکنی، ممکنه بگم که منم این نشونه ها رو دارم میبینم، دیگه چه نشونه هایی از اضطراب هست. این کاری که این سوال هایی که ما داریم میکنیم در جهت ارزیابی اینه که observing ایگوی بیمار چقدر فعاله، یعنی نگاه سالم بیمار به خودش، چقدر بیمار هم متوجه اضطراب داشتنش هست، چقدر بیمار اضطرابش رو با نشانه های درستی و کاملی داره میبینه، که یعنی چراغ سبز یا نه. اگر چراغ سبز باشه، ما از بیمار بیشتر در مورد اضطراب تو بدنش میتونیم سوال کنیم، یعنی میتونیم رو مسیر اضطرابی که داریم میریم پیش بریم. منتها بیماران ما به میزانی که ناسالمتر باشن، observing ایگوشون فعال نیست. توی کلاس مفصل توضیح دادیم observing ایگو چی میشه که فعال نیست. دفاعهایی وجود داره که داره سیستم شناختی ادراکی منو بلاک میکنه. پس اگر من به اضطراب اشاره کردم و جوابهای مطلوبی نگرفتم، جوابهایی که از observing ایگو حکایت کنه نگرفتم، دیگه اونجا وایسادن رو اضطراب غلطه، چون چراغ قرمزه، چراغ سبز نیست که من از نشونه های اضطراب سوال کنم. وقتی من بیمار رو دعوت میکنم که بیا با هم ببینیم که اضطرابت رفته بالا، اگر جوابهای بیمار از جنس سالم نباشه، از جنس چیه؟ از جنس دفاع هاست. یعنی چی از جنس دفاع هاست؟ مثلا بیمار میگه که خیلی هم مضطرب نیستم، آره یکم عصبیم، چیز خاصی نیست، آره اضطراب دارم ولی بذار داستانم رو تعریف کنم، نه اضطراب خاصی ندارم،
جوابهای از این جنس داره به ما میگه که دفاعهایی فعالن که observing ایگو رو دارن خاموش میکنن، اجازه نمیدن سیستم شناختی ادراکی من، اینی که تو این باکس نوشته Cognitive Perceptual System Directed at Anxiety A، یعنی سیستم شناختی ادراکی من متوجه اضطراب در بدنم نیست. وقتی بیمار همچین جوابایی میده یعنی اینکه اضطرابش رو دفاعهایی داره مانع از ارزیابی درست اضطرابش میشه. و اگر ما درمانگر هوشمندی باشیم و بخوایم درست کار کنیم، وقتی چراغ قرمزه دیگه اضطراب مسئله ما نیست، دفاعهایی مسئله ماست که ما تا این در رو باز نکردیم نمیتونیم رو مسیری که میخواستیم پیش بریم. مثل همون مسیری که من داشتم تو سوالی که دوستمون پرسید داشتم توضیح میدادم. پس ببینید یکی از ایرادات متداولی که تو کار ما میبینیم اینه که درمانگر هی اصرار میکنه. خیلی از سوالات شما از این جنس بود که من خیلی سعی میکنم رو اضطراب بیمار کار کنم، ولی بیمار میگه نمیدونم، نمیتونم، بغض میکنه، درمونده میشه، منفعل میشه. هی من فشار میارم که بیا اضطراب تو با هم ببینیم، ولی بازم جلسه بعد که میاد بیمار بازم میگه اضطرابم بالاست، نمیدونم باهاش چیکار کنم. و یادتون باشه من اونجا هم گفتم به خاطر اینکه شما همچنان رو اضطراب میمونید زمانی که باید به دفاعهای بیمار توجه کنید. پس اگر من از احساس اضطراب، از مشکل، از هر چیزی پرسیدم، وقتی که اضطراب میبینم به اضطراب توجه دادم، دیدم که بیمار داره این توجه رو پس میزنه، قدم بعدی من اینه که باید بیام توی قسمت دفاعها، باید ببینم مدل برخورد بیمار با خودش و با اضطرابش تحت تاثیر چه دفاعهایی هست. یعنی این ستونی که ما مقاومت و دفاعهای بیمار هست. پس توی نموده داره میگه که وقتی چراغ قرمزه من نباید زور بزنم همچنان به بیمار اصرار کنم بیا اضطرابتو ببینیم، باید برم اون دفاعهای بیمار با چه دفاعهایی داره منو پس میزنه و داره توجه خودش رو از اضطرابش پس میزنه. پس اینجا میایم سراغ این قسمت 4 تا دی نوشته، یعنی دفاعها رو ما یه طبقه بندی ازشون داشتیم. این بیمار که من به اضطرابش توجه دادم داره جواب نامطلوب میده، چه دفاعهایی داره؟ دفاعهاش در سطح محرکه یا در سطح پاسخ؟ دفاعهاش کلامیه یا غیر کلامیه؟ اینا تشخیص هاییه که ما جزئیاتش رو توی کلاسمون گفتیم و شما باید توی کار با بیمار توجه داشته باشید. مثلا اگر من به بیمار گفتم که من میبینم الان اضطرابت رفته بالا، بعد بیمار من لبخند زد، بالا رو نگاه کرد و گفت اضطراب خاصی نیست، و بعد مثلا تو جاش تکون خورد یا پاشو تکون داد، من تو ذهنم باید ببینم این دفاعها رو و تشخیص بدم که خب خنده فرانت دور، غیر کلامی، نگاه نکردن فرانت دور یعنی در سطح محرکه و غیر کلامی، تکون دادن پا بازم غیر کلامیه در سطح پاسخ یعنی داره اضطراب رو تخلیه میکنه. بر اساس اینها من با چیزایی که گفتیم باید یه اولویت بندی داشته باشم و اینکه اول به کدوم اشاره کنم، بعداً به کدوم و بعداً به کدوم. دیگه اونجا من نمیخوام بیمار در مورد اضطرابش آگاه کنم، اولویت تغییر کرده، من باید بیمار در خصوص دفاعش آگاه کنم. و مثلا کلاریفیکیشن این میشه که ببین به محض این که من به اضطراب تو توجه میکنم و به تو میگم ببین که اضطرابت رفته بالا، تو لبخند میزنی و به من میگی چیز خاصی نیست، بذار اول داستانم رو تعریف کنم. و با این کار تو داری چیزی که اذیتت میکنه، اضطراب که میتونه یکی از مشکلات تو باشه رو داری تو پنهان میکنی، میپوشونی، با این لبخند به من میگی که چیز مهمی نیست، یعنی میگی به من توجه نکن، به من نزدیک نشو. و وقتی تو این کار رو کنی اون وقت من به عنوان درمانگر نمیتونم بیام به کمک تو و با هم دیگه ببینیم که چی داره تو رو مضطرب میکنه.